چو ایران فرو ماندن در گزند، ز بیداد دشمن ز چرخ بلند. ز هر سو برآمد خروش ستیز، نه آرام ماند و نه آیین و نیز. ز افغان برآمد دم اژدها، فرو مرد فروغ کلاه کیا. ز ویرانی آمد به هر سو غری و جهان گشت تاریک چو شام دیو. در آن تیرگی مرد مردان رسید، چو خورشید تابان فروغ آفرید. نه در بود نام آن شیر نر، دلش چون دماوند بازوش تبر. نه تیغ عدو بهر او کارگر، نه نیزه نه پیکان نه گرز گذر. چو بررخش رخشان برآمد سوار، بلرزید کوه و زمین و دیار. تبر بر کف آتش اندر نگاه، چو شیر ژیان تاخت او بر سپاه. غریو سپاهش چو رعد بهار، فکند آتش اندر دل روزگار. ز شمشیر او بر می جهید، دل اهرمن را به آتش کشید. سپاه پراکنده یکدم شدند، ز فرمان او کوه آهن شدند. ز تدبیر و بازوی آن نامدار، شد ایران دگر بار امیدوار. درفش کهن را برافراخت باز، برافروخت در جان دشمن گداز. ز آموی تا کران فرات، ز نامش همی لرزه بر دل فتاد. چو ترکان آسمان کشیدن تیغ، جهان گشت از گرد لشکر دریغ. نه در خنده زد گفت امروز رزم، بود روز مردان نه هنگام بزم. چو تیغ جهانگیر او برکشید، ز هر سو سپاه روم خون می چکید. به هم ریخت صفای مردان روم، فرو ریخت از بیم بنیاد روم. ز فرات اوغان تا عرض روم، نماند از دل ایران ایشان هجوم. گریزان شدند از دم تیغ او، ز خون اهرمن تیره شد روی او. ز قفقاز جان روس آهنگ کرد، به ایران و مرز دل ایران نبرد. چو آوازه شیر ایران شنید، دل از بیم نادر به لرزه تپید. نه یارای پیکارشان ماند و تاد، گرفتند راه گریز و شتاب. ز درمند و شروان تا عرس رود، درفش کیانی دگر برفزود. به هر سو که رفتم جهاندیر راد، ز ویرانی ملک آبادی نهاد. اگر تندخو بود و مرد نبرد، زمان از اوی من آمد ز درد. چو ویران به گرداب آشوب
دیار به مردی به شمشیر با افتخار. بماناد ایران سرافراز و شد ز مردان دانا و گردان به یاد که تا نام ایران بود جاودان، بود نام نادر بر او پاسبان.